میخوام یه شاخص ساده تو بازار ارز دیجیتال بهتون آموزش بدم که هر جا بهتون گفت خرید کنی با احتمال بالای 90 تا 95% شما میتونید ازش یه سود جذاب و خوب رو به دست بیارید. تو بازار ارز دیجیتال ما یه شاخصی داریم به اسم ترس و طمع که هر زمان این شاخص تو محدوده ترس خودش قرار بگیره در واقع به ما سیگنال خرید بیت کوین رو داره توی بلند مدت میده و زمانی هم که توی محدوده طمع خودش قرار میگیره داره سیگنال فروش همون خریدی که داشتیم رو برای ما صادر میکنه. حالا چطور میتونیم این شاخص رو بررسی بکنیم؟ بیاین روی تصویر که داخل سایت کریپتو رنگ این شاخص رو به شکل کامل با هم دیگه بررسی کنیم. این سایت cryptorank.io هستش که اگر نگاه بکنی توی صفحه اصلیش اومده شاخص ترس و طمع رو به ما نمایش داده. در حال حاضری که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم این شاخص روی عدد 27 هستش که اگر روی اون کلیک بکنیم این صفحه برامون باز میشه که اگر توجه بکنید توی مقاطع زمانی مختلف میتونیم این شاخص رو مشاهده بکنیم. از سال 2018 تا امروز این شاخص وجود داشته که اگر گزینه کامپیر رو شما کلیک بکنین با ارز بیت کوین مقایسه انجام بدین یه نتیجه خیلی جالب و شگفت انگیز رو میتونین ازش مشاهده بکنین. اگر دقت بکنین زمانی که این شاخص توی محدوده سبز رنگ یعنی محدوده طمع قرار گرفته بازار ارز دیجیتال و بیت کوین هم رشدهای قابل توجهی رو تجربه کرده. بالعکسش زمانی که بیت کوین به یک باره ریخته قیمتش کاهش‌های شدیدی رو تجربه کرده این شاخص هم وارد محدوده ترس شده که اگر شما توی این محدوده های ترس بازار یعنی زمانی که قیمت بیت کوین ریخته به شکل پله‌ای خرید خودتون رو انجام میدادین ظرف بازه زمانی چند ماه بعدش میتونستین یه سود جذاب رو به دست بیارید. همونجور که اینجا هم مشاهده میکنین بعد از اینکه اینجا بیت کوین توی محدوده ترس خودش بوده بعد از اون یواش یواش قیمت افزایش پیدا کرده و این شاخص هم به تبع وارد محدوده طمع شده که در واقع سیگنال فروش رو داره برای ما صادر میکنه. به اون میگه اون خریدهایی که توی محدوده های ترس شما به شکل پله‌ای انجام داده بودین یواش یواش دیگه اینجا فروششون رو داشته باشین، پله‌ای دیگه خارج بشین. یه مقدار اگر بیایم جلوتر میبینیم که تو سال 2021 هم دوباره همین اتفاق تکرار شده. زمانی که این شاخص وارد محدوده ترس شدید شده در واقع سیگنال خرید رو برای بیت کوین برای من و شما صادر کرده که بعد از یه بازه زمانی چند ماهی که بیت کوین توی محدوده ترس خودش قرار داشته یواش یواش قیمت از اون محدوده ها ریکاوری کرده، بازارم وارد محدوده طمع خودش شده و اینجا هم میبینیم که دیگه اوج طمع بازار بوده که اینجا دیگه میتونستیم یواش یواش فروش خودمون رو انجام بدیم. حالا نکته قابل توجه اینه که دوباره توی این محدوده اگر نگاه بکنیم بازار یک بار دیگه هم تو سال 2024 یه ترس نصف و نیمه رو تجربه کرده توی تقریبا محدوده 57,000 دلار که بعد از اون بیت کوین یه رشد تقریبا 100% داشته تا محدوده تقریبا 105,000 دلار 106,000 دلار که اونجا می‌بینیم که بازار توی محدوده طمع شدید قرار گرفته. و نکته قابل تأمل اینه که الانی که من دارم این ویدیو رو میگیرم بازار توی محدوده ترس خودش قرار گرفته. بیت کوینی که الان قیمتش هولوش 85,000 دلار و 86,000 دلار داره نوسان میکنه بیت کوینی هستش که ارزنده هست و شما میتونید به شکل پله‌ای خریدهای خودتون رو اینجا توی این محدوده ها انجام بدید. اگر قیمت بیت کوین دوباره ریزش بیشتری داشت شما میتونید یک پله خرید خودتون رو توی محدوده های پایینتر انجام بدین که این شکلی میانگین خرید خودتون رو بیاری پایین و زمانی که طی چند ماه آینده تو سال 2025 قیمت بیت کوین افزایش پیدا کردش بازار وارد محدوده طمع خودش شد که با استفاده از این شاخصی که بهتون آموزش دادم دیگه خیلی خوب میتونید این موضوع رو متوجه بشین. اونجا میتونید فروش بیت کوین های خودتون رو به شکل پله‌ای انجام بدید. حالا اگر این شاخص رو با ارز اتریوم که دومین ارز بزرگ بازار هست هم بررسی بکنیم همین نتیجه جالب و قابل تأمل رو میتونیم ازش دریافت بکنیم که می‌بینیم که زمانی که بازار وارد محدوده ترس شده در واقع سیگنال خرید رو برای ما صادر کرده، زمانی هم که بازار وارد محدوده طمع خودش شده سیگنال فروش رو برای ما صادر کرده. اتریوم از اونجایی برای ما حائز اهمیت هست که حرکت‌های اصلی اتریوم و تحلیل قیمت اتریوم میتونه بقیه ارزها
که به اصطلاح بهشون آلت کوین میگیم رو مسیرشون رو برای ما مشخص بکنه. یعنی در واقع زمانی که اتریوم توی محدوده ترس خودش قرار گرفته، توی کاهش های قیمت خودش هست، قیمتش توی محدوده های مناسب خرید قرار گرفته، یه سری از آلت کوین هایی که فاندامنتال خوبی دارن هم میتونن توی محدوده های خرید خوبی قرار بگیرن که اگر شماها زرنگ باشین میتونید توی این محدوده ها خرید اون آلت کوین ها رو هم در کنار بیت کوین و اتریوم انجام بدین که این شکلی یه سبد سرمایه گذاری حرفه‌ای برای خودتون ببندین و زمانی که بازار وارد محدوده طمع خودش شد، فروش ارزهای دیجیتال خودتون، چه بیت کوین باشه، چه اتریوم باشه، چه بقیه آلت کوین هایی که توی کف‌های قیمتی خرید کردین باشه، اونها رو انجام بدین و یه سود جذاب و خوب رو از بازار دریافت بکنین. امروزه که من دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم، ما نزدیک به چند میلیون ارز دیجیتال داخل بازار ارز دیجیتال داریم که اگر وارد سایت coinmarketcap.com بشیم میبینیم که تعداد ارزهای دیجیتال رو اینجا داره به ما نمایش میده. تقریبا 12.5 میلیون ارز دیجیتال مختلف رو در حال حاضر ما داخل بازار داریم که اگر شما بر اساس شاخصی که قبلتر بهتون آموزش دادم بخواین آلت کوین ها رو خریداری بکنین، حتما باید دانش تخصصی برای تحلیل فاندامنتال این پروژه ها داشته باشین که اگر این دانش رو داشته باشین، خیلی از این پروژه ها براتون فیلتر میشه و عملاً از سبد سرمایه گذاری شما خارج میشه. مثلا اگر چند نمونه از این پروژه ها رو به عنوان مثال بخوام توی این ویدیو بهتون بگم، یکی از پروژه های فاندامنتال پروژه سولونا هستش. پروژه فاندامنتال دیگه ای که میتونین روش حساب باز بکنین پروژه چین لینک یا همون لینک هستش که یه اوراکل به حساب میاد. هر دو تا پروژه ای هم که بهتون گفتم ریشه آمریکایی دارن و این موضوع میتونه مزید بر علت بشه که شما توی کپ‌های قیمتی خرید این ارزهای دیجیتال رو انجام بدید. پروژه جذاب دیگه ای که شبیه به پروژه سولونا عمل میکنه، یواش یواش داره سهم بازار سولونا رو برای خودش میکنه، پروژه سوی هستش که البته برای پروژه های سولونا و همینجور سوی بحث ETF های بیت کوین هم مطرح هستش. اینها سه تا از پروژه های فاندامنتال و خوبی هستش که شما میتونید روشون حساب باز بکنید. پروژه های دیگه هم هستن که به شکل عمومی من نمیتونم معرفیشون رو انجام بدم. دلیل اصلی اونم اینه که هر شخصی که داره این ویدیو رو میبینه سطح دانش و سطح ریسکش و همینجور سطح سرمایه‌ای که میخواد وارد بازار ارز دیجیتال بکنه با نفر دیگه متفاوته و ما نمیتونیم برای همه یه نسخه کلی رو بپیچیم و بگیم که همه شماها برین این سبد سرمایه‌گذاری که شامل این ارزها هست رو خریداری بکنید. ضمن اینکه هر کدوم از این پروژه ها یه محدوده خرید مناسب و بهینه‌ای براشون وجود داره که شماها باید توی اون محدوده مناسب که بر اساس تحلیل تکنیکال به دست میاد خرید اون ارزهای دیجیتال رو انجام بدید. البته که با همین شاخص رو ارزهای دیجیتال بزرگ مثل بیت کوین و اتریوم خیلی راحت میتونید کپ‌های قیمتی رو شناسایی بکنین و خرید اون ارزها رو توی کپ‌ها انجام بدید. ولی بقیه آلت کوین ها از اونجایی که ریسکشون بالاتر هستش، حجم سرمایه یا مارکت کپشون به نسبت بیت کوین و اتریوم خیلی کمتر هستش، اصولاً به شکل عمومی نمیشه اونها رو معرفی کرد، چون ممکنه که ریسک از دست رفتن سرمایه برای هر کدوم از شماها اتفاق بیفته. که ما این قبیل پروژه ها رو توی کانال گنجینه هولد کریپتو به شکل تخصصی داریم معرفیشون رو به اعضا انجام میدیم. در واقع توی این کانال ما داریم سبد سرمایه گذاری که مناسب هر گروه از افراد با سرمایه های مختلف و سطح ریسک های مختلف هست معرفی میکنیم که افراد بتونن تو بازار ارز دیجیتال از رشد سرمایه خودشون با دید سرمایه گذاری نهایت استفاده و بهره رو ببرن. اگر بخوام صحبت‌های خودم رو جمع‌بندی بکنم، شما اگر بخواید به عنوان یه سرمایه گذار کم ریسک بر اساس دیتای این ویدیو خریدهای خودتون رو انجام بدین، بهتون پیشنهاد اکید میکنم که خریدهای خودتون رو پله‌ای انجام بدین. یه سایتی وجود داره به اسم dcabtc.com که داخل این سایت ما میتونیم محاسبه بکنیم که اگر به شکل پله‌ای خرید ارز بیت کوین رو به شکل روزانه، هفتگی یا ماهانه طی گذشته سالهای اخیر انجام میدادیم، الان متوسط قیمت خرید ما اولا چه عددی بود و چقدر تونسته بودیم روی این سرمایه گذاری خودمون سود به دست بیاریم. اگر اینجا محاسبه دیفالت خود سایت رو مشاهده بکنید، میگه که شما به شکل هفتگی به مدت 3 سال $10 فقط و فقط $10 ارز بیت کوین خریداری کرده باشید که اگر نگاه بکنید همینجوری سرمایه شما طی بازه زمانی 3 سال گذشته بیشتر و بیشتر می‌شده. از اونجایی هم که قیمت بیت کوین تو همین بازه زمانی داشته رشد می‌کرده، در واقع اون سرمایه‌ای که شما اول مسیر وارد کرده بودین داشته رشدهای تصاعدی رو تجربه می‌کرده
که تا امروز می‌بینید مبلغی در حدود 3100 دلار رو شما با این شیوه تونسته بودین به دست بیارید. کل سرمایه گذاری هم که انجام دادین نزدیک به 100% تونسته بوده براتون سودآوری داشته باشه. حالا این محاسبه رو شما میتونید بر اساس ماهانه یا روزانه هم مورد بررسی قرار بدین و ببینین که سودآوری شما در چه حد و اندازه‌ای هستش. اگر نگاه بکنید من هر عددی که اینجا وارد بکنم به شکل لحظه‌ای این تغییرات اینجا اعمال میشه و میتونم گزارش اون رو مشاهده بکنم. پس بر اساس شاخص ترس و طمعی که بهتون گفتم اگر شما به شکل هفتگی یا ماهانه مخصوصا توی کپ‌های قیمتی خرید ارز بیت کوین رو انجام بدین میتونین یه سودآوری جذاب و خوب رو برای خودتون رقم بزنید.